جو بشینید لطفاً چند لحظه کمک خواستم صداتون میزنم. معناست دو تا با هم زدن من میگه مافیاست بعد میگه هم میریزن روش میگه نیست مشخص خوب نشونه گرفته و خدمتتون که عرض کنم من تیرانداز اشتباه زده احتمالاً یکیشون هم مافیا به موضوعی تو بازی نمیخواین دقت کنی. خب باید آقای پیروی میرفت بیرون. متوجه 2 3 4 نداری اجازه بده 4 به 2 اجازه بده جفتشون هنوز هم نشده اصلا دو بازی بکنن ما هر سری مافیا میشیم قبلی که تو ذهن رو بزنم میخوام استراتژی بشینم گیر میدم من میگم آقای خجسته لطفاً صاف بشین. آقای خجسته چرا دکتر صاف باید بشین. چرا نمی‌گی؟ خاله که نیست ولی بازی مافیا عربی نشسته بود. با برای یه محقلی هم بیاری اگه میخوای بازی کنی چشار ببندید لطفاً چشار بسته. آقای همین جو بشینید لطفاً چند لحظه کمک خواستم صداتون میزنم. لطفاً مافیا چشاشون باز کنن. مافیا بازی همدیگه رو بشناسن. لطفاً مافیا بازی چشاشون رو ببندن. لطفاً مافیا 4 تا داریم. چشاشون رو ببندن لطفاً چشاشون رو. کاراگاه بازی شاه بیدار بشه. کاراگاه بازی شاه بیدار بشه. کارگاه بازی بخوابه. تیرانداز یا سرباز بازی بیدار شه بخوابه. بی یا دکتر بازی بخوابه. صبح شد بیدار شید. سر صحبت میدم به پریاب. بفرمایید. من خب چون نفر اولم و هنوز هیچ اتفاقی افتاده خیلی نمیتونم. مرسی نکس های پیروی. از کارآگاه بازی میخوام استلام پریا، استلام وحید و استلام فاطمه خانم داشته باشه. بعد اعلام. بفرمایید. دلی میگم فاطمه خانم. مرسی شما. مرسی شما. عرضی نداره مرسی شما. من خیلی حرف دارم. تو نامرد باید چی من مرسی. مرسی شما. من فکر میکنم پیروی مافیاست. بعد معناست مافیا. خب دیانا قطعا مافیا. حمید خادمی مافیا نیست. اوکی تا همینجا همین سه هر سه تا رو بفرمایید. من دلی میزنم روی آقای پیروی. حالا وحیدم دلی میزنم. مرسی نکس. من دلی میزنم رو امین. اولین بارش بازی کرده به نظر من خوش شانس میتونه مافیا باشه. مرسی نکس. اگر صد باشه به شوهر خواهرت موقع چند میدی؟ سلام برسون کلا اگه صد باشه از هم شخصیتش کاراکترش صد باشه شوهر خواهرت نمرش چنده؟ اگه اجازه بدین بنده مازیار میرحسینی هستم. خیلی خوشحال هستم امشب باهاتون بازی میکنم. بچه کیا موافقن پیروی مافیان؟ این 5 تا 4 تا مافیا توش در میاد. تو برای من سفید میشینی؟ کیا بودن؟ آرش بود. منم بود. منم قشنگ توی 4 تا در میاد 3 تا در میاد. نکس بفرمایید. من من خیلی بازی نمیکنم. ترجیح میدم دور اول اصلا حرف مرسی. چون الان هرچی بگم بعدا میخواد اشکال نداره بفرمایید. آقای پیروی چطور شد که شما روز نفر دوم صبح الان بلند شدی گرفتی رو من؟ آگاه بازی هم که نمیتونی باشی چون اصلا هنوز بازی جریانی پیدا نکرد. 2 نفر چالش میدم. آقای حبیب و آرش بفرمایید. آرش میگم سوال بپرسم وقتی آگاه بازی نیستن نادان بازی میشن، جاهل بازی میشن، چی میشن؟ ناآگاه. مرسی. همین سوالت همین. چالش خراب کنی برای چی؟ داره. من گفتم. خبر باید تو برای من سیاه شدی. چرا برای من سیاه شدی؟ برای چی پشت دست محمد پیروی بازی میکنی؟ محمد پیروی هنوز استارت بازی 3 نفر نمیدونم تارگت میزنه. دقیقاً شما جفتتون مافیا هستین داری پشت دست هم بازی میکنید. نه رای گیری بکنیم یا نکنیم؟ قربون شما. شهر رای گیری میکنن یا نه؟ نه رای گیری یا نه؟
شب شد بخوابید. شب شد بخوابید. به شاید نبود پیچیده شد. یه سری حرفا نمیتونم بزنم ساید بازی خراب میشه. مافیا پزشک خوب در کل داره یک حمامی از اونای فمینیستی را افتاد. از همه مردها رو بزگی زدن بچه. از فاطمه خانم و مهناز خانم خداحافظی میکنم. دو تا با هم زدن من خب درست شد. الان باید فکر بکنیم. وصیت مهناز وصیتش بکن بعد فاطمه. من چهار بازی بودم، مافیا منو زد. خب سفیدم پیروی از اونجا که مسکف دست میشناسمش پیروی رو داشته باشی. خب سفید 100%. پس وحید مافیا. حالا میخوام همینو بگم. آقای خجسته پریا بین دوتا حتما یکیشون مافیا هستن، قطع به یقین یکیشون مافیا هستن. بین شما ستام یه مافیا در میاد، مطمئنم، شک ندارم. مرسی پیروی فاطمه. رو داشته باشین سفید. من که 100% شهر اشتراکه. کی مافیا؟ مافیا آقای پیرویه. من تو رو زدم. نه دیگه داره میگه نیست. شروع کنه از من. سر صحبت رو میدیم به آقای پیروی. خب خواهش ازتون میکنم امشب اجماع کنید اگه شهر هستید. من شهر بازی هستم، 100 شهر بازی هستم. وحیدم برای من شهر بازی نشست. چون این سیستمی که بازی میکنی یه نفر میگه مافیاست بعد میگه هم میریزن روش میگه نیست، مشخص بازیش شهره. 100 امشب خواهش میکنم اجماع کنید اگه شهر هستید پریار بد بیرون. یعنی هر کی اجماع نکرد شهر بازی نیست از نظر من. نکس. منه. بله شما هستید. من بالا فعلا صحبت ندارم. مرسی نکس. فاطمه خانم به نظر من یه شهر بوده، هرچی بوده مافیا نبوده. خیالم دارم. از کجا میدونی؟ نمیتونم میگه خفه شوهش. همین میگه از کجا میدونی؟ من به نظرم وحید آقای پیروی. یا مافیا بعدی دومیش هم داره. نکس. حمید خادمی که مافیا نیست. حمید خادمی شهره. من رو وحید که قطعی هستم. بعد دیگه حالا بریم بازی کنیم چی میشه. نکس. من یه تحلیل از دیشب میخوام بکنم. نگاه کنید قطعا چون که رفته بیرونا مهناز خب میتونه تک تیرانداز بوده باشه، آقا پیروی رو زده باشه، برای همین آقا پیروی سفید. مهناز میگه مافیا و زده. چیزم از فاطمه هم یه شهر عادی بوده، رفته بیرون مافیا زده. چالش میدی؟ من که نگفتیم مافیا زده. پس منم پشت دست آقا پیروی هم. دیگه اونایی که بیرونن سوال شما رو نمیتونن جواب بدن. نه آره. و خواهشاً هر تحلیلی دارید خودتون بفهمون. نکس. خب به نظر من فاطمه خانم مافیای بازی بودن. هر کسی از این به بعد پشت از فاطمه خانم بازی کنه قطعا برای من مافیا میشینه. مهناز خانم شهر بازی بودن و دم تک تیراندازم گرم که دیشب خوب نشونه گرفته. و خدمتتون که عرض کنم من اجماعم برخلاف شما روی امین آقا است. به نظر من امین آقا رو مرسی. نکس. من فکر میکنم دیشب ما تک تیراندازمون رو از دست دادیم. دو تا شهرمون از دست دادیم دیشب. نمیتونم نظر خاصی داشته باشم. لطفاً بحث نکس. ما بازی که شده دو نفر از دست دادیم تا الان تا حبیب استدلال من بود که دو تا شهر رفته از بازی بیرون و طبق صحبتی که حبیب میکنه خب قطعا پس شما برای من سیاه میشید. به نظرم سایدش مقدار مشخصه اگه که خبر دوباره بازی نکنه مافیا میشینن. محمد پیروی آرش چرا برای من سفید نشسته؟ قانونشه دست اول صحبت نشده هر کی 5 تا رای میاره 99% سفید میشینه. محمد پیروی سفید از این بابت. این تحلیل منه. من با حرف موافقم. خب به نظر من یکیشون تک تیرانداز میتونن بگاه شب که مافیا یه نفر میتونه بزنه. یکیشون تک تیرانداز بود 99%. خیلی مهم. من به نظرم بازیایی که دیدم من میشه نگاه کردم تک تیرانداز معمولا شب اول نمیزنه. چیزی که من دیدم معمولا نمیزنه. یکیشون تک تیرانداز اشتباه زده احتمالاً. یکیشون هم مافیا کرده بیرون. من نظرم اینه با نظر خزار خانم موافقم. نکس. اصلا کار سختی نیست. ایشون شهر بود، حالا نمیدونم نقش داشت یا نه، ولی وقتی یکی رو داره صد میکنه حتما یه نقشی داشته. ایشون تک تیرانداز ناشی بازی بود، شب اول زد. اصلا خیلی ساده
تک تیرانداز ناشی بازی بود زد. آقای پیروی رم زد. با چالش آقای پیروی برای من شمشونه با که داره میگه. آقای پیروی رم زد. چون رو خب داره میگه پیروی مافیا. جواب نده. چالش من نوبت من. فکر کرده دکتر خوبش کرده. چالش منم. اوکی. 2 نفر چالش میده. آقای پیروی فقط. ببینید بچه‌ها با توجه به صحبتایی که داشتن معناش شهره. ببین از رفتار کسی که میگیرون مشخصه. معناش شهر بازی میشنست. فاطمه خانم مافیا بازی خیلی مشخصه. و از نظر من اینجوری اجازه جمله تموم نشد. فقط جمله آخر بگم. باید امشب اجماع کنید یه نفر بدید بیرون. اینقدر متفرق پراکنده لطفاً نظر ندید. مرسی. کیا به آرش رای میدن؟ کیا به غزاله رای میدن؟ کیا به حبیب رای میدن؟ 2 تا. کیا به مرداد؟ کیا به وحید؟ 1 2 تا. کیا به امین؟ 2 تا. کیا به پریا؟ 3 تا. 1 4 تا. دیر آوردی ها. کیا به پیروی؟ 2 تا. 2 تا. کیا به دیانا؟ کیا به حمید خادمی؟ 2 تا. فقط یه 4 تایی داریم پریا میاد تو دفاع همین. مشخصه. از روزی که بازی کردیم تا امروز صدها بار به عنوان مافیا منو دادیم بیرون. بعد دیدین شهر بوده. مثلا این که احتمال من مافیا میشم خیلی کمه. تا الان من 2 بار تو کل بازی ها مافیا بودم. بازی هشتگیه. دارم بهتون بابا جان شما اصلا اگر به موضوعی تو بازی نمیخواین دقت کنی حداقل به ساینایی که از بیرون بازی میاد دقت کنین. به فکت صورتش دقت کنین. وقتی من میگم ایشون ناآگاه بود زد، مبتدی بود زد، وقتی دکتر بهت نکست میده یعنی داری اشتباه میزنی برادر من. برو ما بله مافیا بدین بیرون. انشاءالله که آقا استعلام بگیریم. شب بدید بیرون استعلام بگیرید. مایا بیا. مایا بیا. 2 نفر. 2 4 6 8 10 با 5 تا میرفت بیرون. شب شد بخوابش. خداحافظی میکنه. خدا نگهدار شما. خدا نگهدار. حمید سفیده قطعا. یعنی کلا حمید قطعا سفیده. من فکر میکنم غزالم سفیده. حبیبم احتمال میدم سفید باشه. ولی خب باز رو وحید و رو چیز هستم با امین. اوکی مرسی. سر صحبت پریا و امین و پری چیز حبیب زرمر. آقا من الان میگم که اون فکتی که آوردم اشتباه کردم. آقا پیروی 100 مافیا هستم. ای فاطمه خانم به عنوان تک تیرانداز بودن زدنش. من آقا به این دلیلی که دارم میگم آقای پیروی مافیا هستم. آقا فکت دارم میارم. آقای پیروی مافیا هستم. آره آقای پیروی بنده گردن میگیرم مافیا. تو به عنوان گردنگیر میری بیرون. تکتیرانداز اگه بابان من بوده اگه آقای شما مافیا هست. جواب اگر بدید سایلنت میشی خانم دیانا. آقا پیروی که شد صحبت. آقا پیروی بدین تو رای گیری بیرون. اگر مافیا نبود بعدش من بدید. نکس. دیگه مافیا جواب نده سایلنت میشی. نکس. حالا با قاطعیت ایشون داره اینطور حرفی میزنم. اگه شما قبول داری گردن. سر شما بدید. نکس. والا حبیب من با اینکه با نظر مخالفم نگاه از قبلی هم بهت گفتم 2 تا سفید برای من رفتن بیرون. من رو صحبت تو اومدم چیز کردم. یه شب گذشته دوباره داری هفته برمیگردونی لعنتی. یه شب وای تو سر حرفه. حال گردنت کلفته. شما نگاه الان به نظر من آقای پیروی اگه گردنگیر بره بیرون و نباشه قطعا اونم برای من شهر میشینه. پس تو 100 مافیا میشینه. پشت دستم آقا مرداد شما 2 تا مافیا میشینین. اینجوری به نظر من ساید بازی در میاد. نکس. والا من خیلی تو سوال نیستم. من می‌خواستم قبل از شرایط اما بچه‌م شو گیری پاش گیری خورده. چی میگم؟ او گردن میگیره این پشت دست. نه من می‌خواستم بگم مهناز خانم درست گفته و این فرضیه‌ای که ممکنه ایشون تک تیرانداز بوده درست بوده و وقتی زد چون ایشون 100% ایشون سفید کرد. یه خورده احتمالش یکی میخواد بره بیرون یه دفعه 100% میگه یکی سفید
خیلی بازی آقای چیزیه. امیرخان، غیر از اینکه مطلع بوده به نظر من ایشون سفیده. حالا شما هر چی میخواد بگید، اتفاقاً ولی باز اگه جمع اجماع داشته باشم من ایشون پشتش شاید بازی آگاه بازی باشه ولی من از رو همه تو رای دست بدی منم میدم. نوبت بندم ببخشید از رو دست قبل من به محضی که این دوتا دست رو آوردم من گفتم دوتا شهر بازی برای که مافیا رأی نداد که معلوم بشه 2 نفر رأی دادن از این جمع پس دوتاش برای من شهر میشینه. تو داری گردن میگیری شهرمونو نمیشه. نه آگاه بازی اگر هستی کافیه جوان تمام. خودت به نظر من مافیا. من صد شهر بازی هستم. اینم تبر کلا بازیش تبر همیشه تبر بوده و هست خواهد بود. 100 بهتون میگم من شهر بازی نیستم. خواهش ازتون میکنم. خواهش ازتون میکنم امشب اجماع کن هستم گوش بده. خواهش میکنم امشب اجماع کنید مرداد بدید بیرون. با من جواب ندید مرداد 100 مافیای بازی است. منم رفتم بیرون مرداد بدید بیرون. مرسی. صحبت دیگه نداره. میگم شما الان استدلالتون اینه که شهر آگاه هستید درسته؟ خب شما که شهر آگاه هستی چرا استدلالتون غلطه؟ شما میگید مامان من تکثیر انداز بوده درسته؟ خب تکثیر انداز بوده وقتی آقای پیروی شما میگین مافیا زدتش خب باید آقای پیروی میرفت بیرون متوجه چی میگم؟ چرت و پرت داری میگی. نکس نه خبر داری ولش اینجوری؟ نکس من خدا هستم دایی نیستم. نکس صحبتی نه. غزاله آقا حبیب جان عزیز من وقتی یک نفر داره میگه که 100 یک نفر داره 100 میکنه وقتی میکنه 100 سفید خب هیچ وقت اینجوری نگو که مثلا این مافیا هست ایشون 100% شهره. خب من الان رو پریا هستم آقا مرداد هستم شب قبل آقا من رو پریا یه بار رای دادم سری دوم ندادم امشب تجمیع کنیم پریا رو بدیم بیرون مافیاست. 2 تا چالش لطفا جواب ندید. 2 تا چالش به مرداد میدم و به پیروی. عزیزم که شد بازی که هر لحظه از این دست بلند میشی میزنی رو اون از اون دست بلند میشی میزنی رو این از این بالاخره موضوع تو مشخص کن استدلال دلیل و برهان میاد گردن معما هم باید. ببینید من بازی مرداد میشناسم. بازی مرداد امشب سیستمی داره بازی میکنه سایلنت میشه موقع بهش میزنن دفاع میکنه 100% مافیای بازیه. حالا دوست داشتی برید بیرون زنن من برید بیرون ولی من شهر بازیم. آره خودت شما بفهم. خیلی خود اجماع کنید امشب. والا به نظر من 2 تا ساید حبیب و چیز در اومده. این که به پریا زدیم الان به مردادم زدیم اوکی درست استدلال یه نفرتون درست ولی ساید بازی بین شما 2 تاست. حبیب شهر. حبیب شهره؟ آره حبیب شهره حبیب شهر من 100 شهر. خب پس خود چرا با حبیب بازی نمی‌کنی؟ حبیب داره من مافیا زدیش تبر این حبیب تبر یه استدلال قوی داره دیگه. میریم تو رای گیری. کیا به حمید خادمی رای میدن؟ استدلال قوی گردن گرفت. کیا به حمید خادمی رای میدن؟ به رایایی که دیر داده میشه نمیپذیرن. کیا به دیانا رای میدن؟ کیا به آقای پیروی رای میدن؟ 1 2 3 4 5 6 کیا به پریا رای میدن؟ 1 2 رای. کیا به امین رای میدن؟ کیا به وحید؟ کیا به مرداد؟ کیا به حبیب؟ کیا به غزاله؟ آی پیروی تک دفاع. حبیب بازی رو خراب داری میکنی یا من شهر بازی هستم. من برم بیرون اونا 2 تا رفتن بیرون میبازیشم. دارم برای بار آخر بهتون میگم اگر من رفتم بیرون خدا وکیل استعلام بگیرید یعنی هم شهر بازی است ولی بدش بیرون. آقا من چالش میخوام اینجا لطفاً. چالش نداریم. من چالش نداریم. میبازه زیر 5 رای میمونه. زیر 5 رای میمونه. رای گیری میکنیم. زیر 5 رای میمونه. کیا به آقای پیروی رای میدن؟ 1 2 3 4 خداحافظی وصیت مافیای بازی بهتون میگم حبیب برای من شهر بازی هستی تبره مرداد برای من مافیا میشینه این 2 تا یکیشون مافیا هستن 100%
این دوتا هم یک مافیا. سه تا مافیا. فقط امشب استعلام بگیرین. حبیب فردا برید بیرون. شهر عوض بدش بیرون این دفعه جو باز نه. من شهر باز نمی‌کنم. شب شد بخوابید. استعلام. فردا میخواید یا نمیخواید؟ اوکی. حبیب بیرون خدا وکیلی. بخوابید. بخوابید. چشا بسته. مافیای بازی بیدار بشن. تک تیرانداز بیدار شه. تک تیرانداز شلیک میکنه یا نه؟ تک تیرانداز بخوابه. کاراگاه بازی بیدار شه. دکتر بازی بیدار شه. 2 تا سیو میتونه بده. دکتر بازی بخوابه. خب صبح شد بیدار شه. اول استعلام بگم یا خداحافظی رو بگم؟ اول استعلام. خداحافظی رو میگیم. از غزال خانم خداحافظی میکنیم. اگه حالا بذارید استعلام بگم الان. تمام کسایی که رفتن بیرون کمپلت شهر بودن. اصلا نباشه شهر یزید. باشین برید خدا کنم. میگم با مستقیم برو بیرون. 4 تا مافیا رئیسون گردنگیر شهر مستقیم برو بیرون. وقتی استعلام نداری اجازه بده 4 به 2 اجازه بده مافیا برد تموم شد بله 4 به 2 باشه من تموم بشه باشه برو بیرون خدا نگهدار. برای چی گردن میگیری؟ وقتی استعلام نداری برای چی گردن میگیری؟ غزاله صحبت رو بکن وصیت. آقا 2 نفر 100 مافیا هستن. آقا مرداد و پریا. مرسی. او دکتر دیگه کی؟ آقا 4 تا سیو میخواد ادامه بدید. گردنگیر بین خودتونه. همیشه گفتم گردنگیر نداره. اصلا تعداد مافیا برابر هم بازی تموم بخونیم که اما بیشتره. پیدا میگم تو چرا من گردن میگیری؟ برای من توضیح بده. آقا اگر درست گفتم کیا مافیا قبول ما. دیانا، پریا، مرداد امیر. آره جان ریدی بازی تموم شد. بازی تمومه مافیا. آقا وایسا چرا گند زدی؟ آره دارم میگم بابا رفته بودیم قزاق‌آباد. بعضی خدایی یکشون تکیه انداز شبا دیده بودم خدای خوب بود. شما سفید نکید. اگر